با هم دیگه میخوایم یک چیلر همبل رو شارژ گاز بکنیم، یک کمپرسور اسکرو همبل. خب برای شارژ گاز یک کمپرسور اسکرو همبل اولین مورد احتیاج به وکیوم هست. ما دو قسمت داریم، فشار بالا و فشار پایین، قسمت ساکشن و دیسچارج. از هر دو طرف باید پمپ وکیوم رو وصل بکنید، یا مثل ما دو پمپ وکیوم استفاده کنید، یا اینکه یه پمپ وکیوم اما دو تا یک گیج وصل کنید که به هر دو طرف وصل باشه. ببینید الان این پمپ وکیوم ولئو هستش، این ولئو نزدیک به 20 ساعت وکیوم انجام داده روی این چیلر. ما 9/10 میلی بار رسیدیم. حداقل وکیوم مورد نیازمون 1.5 میلی باره. پس برای یه خلأ عمیق ما احتیاج به زمان طولانی مدت داریم. با این پمپ وکیوم ها، نه پمپ وکیوم های 100 متر مکعبی بزرگ، پس زمان طولانی اولین پارامتر مهم ماست. خب برای شارژ گاز اول شیر مسیر خلأ رو میبندیم. مسیر خلا رو بستیم، سمت ساکشن رو هم بستیم، پمپ وکیوم رو خاموش میکنیم. دیگه به گیج خلا نیازی نداریم. میریم سراغ شارژ گاز. باید از سمت فشار بالا یا همون فیلتر درایرمون شارژ گاز رو انجام بدیم به صورت مایع. مسیر رو با همدیگه انجام میدیم. قسمت فیلتر درایر هست. اول ساقه شیر رو تا آخر میاریم که این مسیر بسته بشه. چکش هم میکنیم، بسته از شیر داره درست عمل میکنه. شلنگ شارژ گاز رو میبندیم. خب از یه سمت دیگه به گیج میبندیم. اینجا ما داریم از یه گیج یه قلو استفاده میکنیم. این گیج 2 قلو نیستش. کپسول گاز رو یه ور دیگه شیلنگ رو میبندیم به کپسول گاز، بازش میکنیم. اینجا رو هم مسیر رو باز میکنیم. اینجا رو شل میکنیم که هوای داخل شیلنگ تخلیه بشه. خب هوای داخل شیلنگ تخلیه شد، میبندیم و شیر کپسول گاز رو تا آخر باز میکنیم. حالا کپسول گاز رو برعکس میکنیم. ببین با برعکس کردن کپسول مایع مورد جریان پیدا میکنه داخل شلنگ. خب باز میکنیم. حالا مسیر خط مایعمون رو هم باز میکنیم. با باز کردن این مسیر مایع مورد داخل شیلنگ جریان پیدا میکنه. نگاه کنید، دقت کنید، شیلنگ داره میلرزه، نشون دهنده جریان مایع مورده. ما تقریب میزنیم که هول و هوش 4 کپسول شارژ گاز نیاز داریم، اما هول و هوش 2 کپسول گاز به راحتی از خط مایع میره. شارژ میکنیم تا ببینیم تا کجا میتونه مایع مورد داخل قسمت فشار بالای ما بره. بعد از اون شارژ گاز اصلیمون رو انجام میدیم. مرحله بعدی شارژ گاز از قسمت ساکشن هست. ما یک کپسول رو هم
به قسمت ساکشن وصل میکنیم از طریق گیج. هواگیری شیلنگ رو انجام میدیم. شیلنگ زردمون خلا هست. به این قسمت گاز شارژ میکنیم، مبرد رو به صورت گاز نه به صورت مایع. پس در این حالی که داریم گاز شارژ میکنیم خط ساکشنو، مایع هم داریم شارژ میکنیم خط فشار بالامون رو، خروجی کندانسور. خب کپسول اولی که بستیم متوقف شده، شیرش رو میبندیم. کپسول دوم رو میبندیم. این مبرد کمی تش مونده، ته این مبرد رو بعداً به ساکشنمون تزریق میکنیم. یک کپسول نوع دیگه میبندیم به خط مایعمون. کپسول دوم رو بستیم، داریم شارژ انجام میدیم اما خیلی ضعیف میره. به سمت ساکشن هم داریم گاز شارژ میکنیم، مبرد به صورت گاز. یک کلکی وجود داره برای شارژ گاز، ما الان اون رو انجام میدیم. از این کلک هم میتونید استفاده کنید. از یک پمپ ریکاوری برای شارژ گاز اجباری استفاده میکنیم. مبرد رو از طریق پمپ ریکاوری به قسمت فشار بالا میفرستیم. پس شیر رو میبندیم، کپسول رو برمیگردونیم، شیر کپسول رو میبندیم، قسمت مکش پمپ ریکاوری. الان شیر کپسول رو باز بکنیم، پمپ ریکاوری رو روشن بکنیم تو استارت. از این طرف شیر رو هم باز بکنیم. گاز از کپسول مکیده میشه، رو حالت فست گذاشتیم. به درون کندانسور تزریق میشه. اینجوری ما اجباری مبرد رو شارژ میکنیم. باقی پروسه میمونه زمان استارت که با هم دیگه مرور میکنیم. نکته جالب، ببینیم ما استارت زدیم، فل سویچمون جام بودش. دوباره میایم فل سویچ رو چک میکنیم سالم بودنش رو. اول خودش رو چک میکنیم، آره جریان آب تیغش رو هل میده. خودش رو هم با اوهمتر چک میکنیم، اگه اوهمترمون درست بود بعد تحریکش کنیم اونو. نگه داریم. از کار نمیکنه. خب فل سویچمون خراب هستش، فل سویچ رو هم باید عوض کنیم. فعلا تست استارت رو میزنیم تا بماند که فل سویچ تعویض شود. یه روشو گم کردیم. خب ما شارژ گاز رو انجام دادیم، وکیوم رو هم از قسمت فشار بالا و فشار پایین انجام دادیم، با فرض اینکه شیری طرفمون میدونستیم که داره رد میکنه. پس از اینجا خلع رو انجام دادیم، از ساکشن هم انجام دادیم، خلع انجام شده، شارژ گاز انجام شده. شارژ گاز تکمیلی کپسولا رو بستیم. دور کمپرسور رو هم آر و اس و تیمون رو پیدا کردیم، قرمز، سفید، آبی وصل کردیم.
کمپرسور دو ضرب دو مثلث یا همون پارت ویندینگ هستش. خب الان که استارت میزنیم فشار ساکشنمون رو باید چک کنیم که افت میکنه و فشار دیسچارجمون میره بالا. نشون دهنده دور درسته. ما پمپمون رو چک کردیم که فلو سویچمون مشکل داشت، دبی پمپا رو چک کردیم که کار میکنن، هواگیری انجام دادیم. الان فقط میخوایم شارژ گاز رو انجام بدیم. سطح روغن رو هم حین کارکرد چک میکنیم، مخصوصا تو اوایل راه اندازی، چون افت ممکنه بکنه روغن به دلیل اینکه فشار ساکشنمون خیلی افت میکنه. آمپر مهمترین پارامتری هستش که این وسط ما چک میکنیم. از اون طریق میتونیم کنترل ظرفیتمون رو چک کنیم که تو چه محدوده‌ای داره کار میکنه. خب الان استارت زدیمش، فشار ساکشن اومد پایین، فشار دیسچارج داره میره بالا. آمپرمون رو چک میکنیم، روی 25% 24 آمپر داریم. ساکشنمون الان روی 85 90، دیسچارجمون 240 تا. فنهای کندانسور هنوز تو مدار نیومدن، هنوز فنامون روشن نشدن، پس معلومه تنظیم فنامون بالای 250 هستش. کمپرسور رو صداشو چک میکنیم، اوکی هست. هنوز سوپرهیت رو چک نکردیم. جریان مبرد توی شیربرقی رو هم باید چک بکنیم که اون هم اوکی هستش. و دمای ورود و خروج رو فعلا میایم چک میکنیم از اونجایی که فلو سویچمون خرابه. شیربرقی بعدی بردار شد، تغییر ظرفیت رو میشنویم داخلش. ما وکیوم کردن و شارژ گاز رو انجام دادیم. وکیوم رو از اینجا فشار بالا و فشار پایین انجام دادیم. میدونستیم که شیر یک طرفمون داره رد میکنه یکم، بنابراین از اینجا انجام دادیم. آرایستیمون وسیع، قرمز، سفید، آبی. دورمون درست هستش. با آرایستی چک کردن دور کمپرسور رو در آوردیم. ساکشن رو چک میکنیم. ساکشن میادش روی 90 تا، رو 100 تا، دیسچارج روی 250 تا، ظرفیت رفت رو 50%، ساکشن اومد رو 80. الان آمپر رو باید چک بکنیم. الان 25% و 24 آمپر. فشار ساکشن، صدای روغن رو داریم میشنویم که داره تو اوید کولر جریان پیدا میکنه. خب با ظرفیت 50 28 آمپر داره میکشه. فشار ساکشن رفتش رو 75%. فشار ساکشنمون 70. سوپرهیتمون الان بالا هستش هنوز. خب سوپرهیت بالا هست، دمای خط مایع بالا هست. دمای دیسچارج رو چک میکنیم 50 درجه. نکات مهم، باید لول روغن رو چک کنیم، دمای دیسچارج رو چک کنیم، دمای ساکشن، سوپرهیت ساکشن. ما الان میریم روی 100%. فشار ساکشنمون 30 PSI، پس یعنی شارژ گاز رو میخوایم. فشار دیسچارجمون هم چک میکنیم 250 PSI. پس گاز رو باز میکنیم، شارژ گاز تکمیلیمون رو انجام بدیم چون الان گازمون کم هستش. خب آمپر رو هم چک میکنیم 50 تا اول و دوم 50 آمپر. پس آمپر ما الان مناسب هست. اما میریم دمامون رو چک کنیم. دمای خروجیمون 23 درجه، 24 درجه. دمای ورودیمون 24.9، 1 درجه داره برودت تولید میکنه. البته اینو در نظر بگیرید که حجم شارژ گازمون کم هست، پس باید شارژ گازمون هم میزون بکنیم. 1.23.7. دمای ورود 24.8. 1.1 درجه ما برودت داریم توی این چیلر. میریم مدام در هنگام راه اندازی باید چک بکنید همه موارد رو.
آمپر رو باید چک بکنید. 50 آمپر رو چک میکنیم رو 50 هستش. خط روغن این چیلر اویل کولر داره، میتونید دماهاش رو چک کنید. دمایی که داره با روغن وارد میشه، حالا چه با دست زدن چه با ترموستات، میبینید که خنک شده. به خاطر اینکه اویل کولر داشت و طبق کاتالوگ میزان دقیق روغن رو نگفته بودن، ما شارژ روغن حدودی 3 لیتر انجام دادیم. اما از قرار معلوم ظرفیت رفته رو 100، این میزان روغن ما زیاد هست، پس شارژ روغن باید کم بشه. دمای دیسچارج رسیده به 83.4 درجه. این هم به دلیل اینه که سوپرهیتمون بالا هست. وقتی که شارژ گاز تکمیل بشه این میزان بهبود پیدا میکنه. فشار ساکشنمون الان روی 42 پی اس آی، 45 پی اس آی که کمه. و یه چیز دیگه هم در نظر بگیریم، دمای آبمونه که بسیار بالاه، الان رو 24 تا 25 درجه است. پس با میزون شدن دمای آب، کاهشش، میزون کردن شارژ گاز، از اون طرف میتونیم سوپرهیت مناسبی داشته باشیم.